سلام به همه. امروز میخوام بهتون آموزش بدم چجوری روی ظرفای سفالی یا گچی نقاشی کنید. اول از همه یه دست سنباده نرم روی کارتون بکشید که اگه پستی بلندی داره از بین بره. بعدم با یه دستمال نمدار روشو بکشید که اگه گرد و غباری ایجاد شده کاملا از بین بره و با رنگتون ترکیب نشه. همیشه 2 لیوان آب داشته باشید. یه لیوان برای پاک کردن قلم‌هایی که رنگ‌های تیره استفاده کردین، یه لیوان هم برای پاک کردن قلم‌هایی که رنگ‌های روشن استفاده کردین. یه دستمال هم کنارتون همیشه داشته باشید که آب قلمو رو باهاش بگیرید. خب 2-3 مدل قلمو داریم. یه قلمو با نوک تیز که همه اینا سایزهای مختلفی داره، یه قلمو با نوک تخت و یه قلموی بزرگ برای رنگ کردن زمینه کار. برای رنگ من از اکریلیک و آبرنگ استفاده میکنم. شما میتونید از گواش هم استفاده کنید. تفاوت عمده اکریلیک با آبرنگ و گواش تو اینه که اکریلیک رنگ‌های درخشانتر و شارپتری رو بهتون میده، ولی گواش و آبرنگ رنگاشون کدرتره و اکریلیک ضد آبه. البته حلال هر سه تاشون آبه. من میخوام زمینه بشقابامو رنگ‌های کمرنگ و پاستلی رنگ کنم. برای همین رنگ سفید رو با بقیه رنگ‌ها ترکیب میکنم. مثلا این کار رو میخوام آبی کمرنگ بزنم، برای همین رنگ سفیدم رو با یه مقدار رنگ آبی ترکیب میکنم. مقدار آب بستگی به نوع رنگ و برندتون داره، ولی نه اونقدر شل باشه که پوشانندگی نداشته باشه، نه اونقدر سفت باشه که قلمو به زور حرکت کنه. برای رنگ کردن زمینه کار همیشه قلمو رو از یه سمت بکشید و سعی کنید همه جای کار رو به یه میزان رنگ بذارید تا یه رنگ یک دستی بهتون بده. یادتون باشه اول همه رنگاتون رو درست نکنید بعد بشینید زمینه کارتون رو رنگ بزنید. یه دونه این کار رو انجام بدید تا رنگتون خشک نشه. خب من همه بشقابامو رنگ کردم، حالا میخوام برم سراغ کشیدن طرح. شما میتونید طرحتون رو اول خیلی آروم با مداد روی کارتون بکشید، بعد شروع کنید با رنگ پررنگ کردن، ولی من از حفظ میکشم. من از قلموی شماره 4-0 دارم استفاده میکنم. برای کشیدن طرح قلمو رو اونقدر محکم تو دستتون نگیرین که به زور بتونین حرکتش بدین، اونقدرم شل نگیرین که از دستتون در بره. مثل گرفتن خودکار یا روان نویس میمونه. هرچی فشار قلموتون بیشتر باشه خطی که بهتون میده کلفتر و پررنگتره و برعکس هرچی فشار قلموتون کمتر باشه خط ظریفتر و کمرنگتری بهتون میده. برای همین من برای کشیدن برگ آخرش آروم فشار میدم و میکشم که نوک تیز و ظریفی بهم بده. با رنگ آبی روشن‌تر قسمت‌هایی که نور خورده رو سایه میزنم و با رنگ آبی تیره خیلی آروم قسمت‌هایی که نور کمتری بهش خورده رو تیره میکنم. روش دیگه سایه زدن که بیشتر برای تکنیک آبرنگ استفاده میشه اینجوریه که قسمتی که میخوایم سایه روشن بزنیم رو با آب میپوشونیم، بعد رنگمون رو بر میداریم و رو قسمت‌های تیره میذاریم. رنگی که تو آب جریان پیدا کرده رو با یه قلموی تمیز محو میکنیم. وقتی که خوش شد میتونیم جزئیات کار رو بهش اضافه کنیم، قسمت‌های تیره کار رو پررنگ‌تر کنیم و این کار رو تا آخر ادامه بدیم. ببینید چون این کار لعاب نیست و تو کوره نمیره، مقاومت چندانی نداره. یعنی به طور مثال من نمیتونم تو این بشقاب غذا بخورم یا مرتب بشورمش، ولی برای اینکه یه کوچولو مقاوم‌تر بشه و بتونیم گردگیری کنیم و رنگش پس نده، میتونیم از اسپری جلا، روغن جلا یا وارنیش استفاده کنیم. اگه اسپری میکنید اسپریتون رو تکون بدید، از فاصله 30 سانتی متری اسپری کنید. اگه روغن جلا یا وارنیش استفاده میکنید میتونید با قلمو ابر روش بکشید و تو هر 3 مورد 24 ساعت طول میکشه تا این کارتون خوش بشه. خب یکی از بشقابای من تموم شد. بعد از این که همشو کشیدم بهشون اسپری جلا یا وارنیش میزنم. اگه ویدیوهای منو دوست دارید حتما با لایک کردن، کامنت گذاشتن و ذخیره و اشتراک گذاری به من کمک کنید که ویدیوهای بیشتری براتون درست کنم.